لیزر موهای زائد سرطان زا؟ آیا لیزر برای ما خطرناکه؟ آیا لیزر اون نوری که ساطع میکنه برای بدن ما مضر هست؟ و اینکه چه کسایی میتونن لیزر انجام بدن؟ در کدوم یک از نواحی بدن میتونه انجام بشه؟ و یا خیلی از سوالات دیگه که خیلیاتون از من پرسیدید زیر ویدیوی قبلی و بنا به درخواست خود شما من دارم این ویدیو رو میگیرم. من نه متصدی لیزر هستم، نه اینکه پخش دستگاه‌های لیزر رو انجام میدیم خانوادگی. پس قرار اینجا یاد بگیرید که با من مقالات علمی رو بررسی بکنید. من در کنار اینکه یک کانال یوتیوب زدم و دارم با شما این مطالب رو شیر میکنم و به اشتراک میذارم، در کنارش دارم بهتون یک چیزی رو یاد میدم که در طولانی مدت متوجه میشید که من چه کاری دارم اینجا انجام میدم. متاسفانه در جامعه ایرانی خوندن مقالات علمی به صفر رسیده. اینجا شما دارید یاد میگیرید که با من مقالات رو بخونید. خیلیاتون به کلمات قلمبه سلمبه پزشکی و بیولوژی دسترسی نداشتید و حتی آگاهیش رو ندارید. پس من اینجا دارم براتون به زبان ساده بیانشون میکنم و در عین حال شما دارید علم روز دنیا رو یاد میگیرید، چیزی که در جوامع بین المللی، در سایت های مختلف، در سایت هایی که مقالات علمی پزشکی دنیا درشون قرار میگیره راجبشون صحبت میکنن. پس یک کمک حوصله بکنید و بشنوید که چی میخوام بهتون بگم. پس مثل همیشه به کانال بدیماین خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید، حمایتمون میکنید. اگر تا اینجای کار همراه من بودید حتما ویدیو رو لایک بکنید برای اینکه به بیشتر دیده شدن ویدیو خیلی کمک میکنه و مثل همیشه وظیفه پخش ویدیو رو بر عهده شما میذارم که با این کار میتونید هم به من کمک بکنید هم به جامعه خانوم هایی که در اطرافمون وجود دارن. حالا بیایم ببینیم که واقعا لیزر برای ما ضرر داره یا نه و اینکه لیزر چطوری کار میکنه. قبل از اینکه بریم به سوالات برسیم بشنویم ببینیم که چطوری کار میکنه. خیلیاتون ممکنه که انجام داده باشیدش و دیده باشید که یک دستگاهی رو میذارن کنار اون تختی که شما روش دراز کشیدید و بهش میگن دستگاه لیزر. ولی واقعا چطوری کار میکنه؟ اگر بدونید چطوری کار میکنه میتونید خیلی راحت به این سوال جواب بدین که آیا برای ما مضر هست یا نه. لیزر موهای زائد با استفاده از یک پرتو متمرکز نور فولیکول های مو رو هدف قرار میده و تخریبشون میکنه. قرار اینجا یک چند دقیقه بشنویم از نحوه عملکرد این دستگاه و بهتون توصیه میکنم حوصله بکنید، با من همراه باشید برای اینکه خیلی چیزای جالبی قراره یاد بگیرید. اولین عملکردی که داره فوتوترمولیز انتخابی هست. حذف موهای زائد توسط لیزر بر اساس فوتوترمولیز انتخابی عمل میکنه. یعنی چی؟ یعنی لیزر یک نوری با طول موج خاصی تولید میکنه که توسط رنگدانه که ملانین باشه جذب میشه. پوست اطراف که ملانین کمتری داره نور کمتری جذب میکنه و بدون آسیب میمونه. همین الان با همین یک جمله من میتونید به سوال پرتکرارتون جواب بدید که آیا لیزر برای ما خطرناک هست یا نه. لیزر نوری که تولید میکنه توسط رنگدانه موی شما جذب میشه. چون پوست شما رنگدانه کمتری نسبت به موی شما داره، همین الان اگر به دستتون نگاه بکنید پوست شما یه رنگی داره و موی سیاه یه رنگ دیگه داره. پس نور لیزر توسط فولیکول مو جذب میشه. مورد دوم جذب ملانین هستش. ملانین موجود در ساقه مو انرژی نورانی لیزر رو جذب میکنه. این انرژی به گرما تبدیل میشه و از طریق ساقه مو به فولیکول مو منتقل میشه. مورد بعدی آسیب به فولیکول مو هستش. گرمای تولید شده توسط نور جذب شده به فولیکول مو آسیب میرسونه، به ویژه به نواحی پیاز و برآمدگی که مسئول رشد مو هستن و همین باعث کاهش رشد مو در ناحیه درمان شده میشه. مورد بعدی هدف قرار دادن فاز آناژنه. فاز آناژن فاز رشد فعال چرخه مو هستش. در این فاز مو به فولیکولش متصله و لیزر میتونه به طور مؤثرتری به فولیکول مو آسیب بزنه. فولیکول مو همون پیاز مو هست، همون جایی هستش که مو رشد میکنه. از اون جایی که همه موها به طور همزمان رشد نمیکنن، به طور همزمان در فاز آناژن نیستن، به همین دلیل هستش که معمولا جلسات متعددی برای هدف قرار دادن تمام فولیکول ها لازمه. یه مکانیزم دیگه وجود داره که بهش میگن مکانیزم خنک کننده. برای حفاظت از پوست اطراف و افزایش راحتی شما دستگاه‌های لیزر موهای زائد اغلب دارای مکانیزم خنک کننده هستن. یا ژل خنک کننده هست که روی پوست شما قرار میگیره، یا نوک خنک کننده دستگاه لیزر هست و یا اینکه بعضی از دستگاه‌های لیزر هوای سرد رو روی پوست شما به حرکت در میارن.
حالا فاصله بین جلسات به دلیل اینکه موها در چرخه‌های مختلفی رشد می‌کنن و فقط بخشی از موها در هر زمان در فاز آناژن هستن، در فاز رشد فعال هستن، پس جلسات متعددی نیازه که شما به اون نتیجه دلخواهتون برسید و این جلسات معمولاً به فاصله چند هفته برنامه ریزی میشن. لیزر موهای زائد، یک نکته خیلی مهم راجع بهش. لیزر موهای زائد معمولاً برای افرادی که پوست‌های روشن دارن و موی تیره دارن به دلیل تضاد در ملانین بین مو و پوست خیلی موثره. همون چیزی که اول ویدیو گفتم، پوست شما رنگدانه کمتری داره، مو رنگدانه بیشتری داره، پس نور لیزر توسط مو که رنگدانه بیشتری داره جذب میشه و مسلما نتیجه بهتری میگیرید. ولی الان اینقدر این تکنولوژی پیشرفت کرده که کسایی که پوست روشنی دارن و حتی موی بوری هم دارن میتونن از این دستگاه استفاده بکنن و نتیجه خوبی بگیرن. پس یک خلاصه بهتون بدم و بعد بریم سر سوالات. لیزر موی زائد به این صورت عمل میکنه که یک نور متمرکز به صورت موهای بدن فرستاده میشه، رنگدانه موجود در موها این نور رو جذب میکنن و این باعث میشه که مو و ریشه جذب بشه. این گرما به ریشه مو آسیب میزنه و باعث میشه که مو دیگه نتونه رشد بکنه. چون موها در زمانهای مختلف رشد میکنن، لازمه که این جلسات تکرار بشن تا همه موها از بین بره. حالا بیایم راجع به خطراتش صحبت بکنیم. پس تا اینجای کار شنیدیم که لیزر به طور کلی یک عملکرد بی خطره. قبل از اینکه راجع به خطرات یا خطرات احتمالیش صحبت بکنم، اینو میخوام بهتون بگم که نتیجه‌ای که توی لیزر میگیرید و آسیبی که لیزر میتونه بهتون بزنه، بزرگترین ربطش به کسی هست که میتونه این کار رو انجام بده. خیلی از دکترهای پوست این کار رو انجام میدن، خیلی از آرایشگرها این کار رو انجام میدن و خیلی از جاها هم میبینید که طرف یک اتاق گرفته و دستگاه لیزر گذاشته و بهش میگن متصدی لیزر و این کار رو داره انجام میده. اگر شما میرید پیش آرایشگر لیزر بکنید، اگر شما میرید پیش کسی که مثلا 2 ماه رفته کار لیزر یاد گرفته و جایی که داره فیشیال انجام میده لیزر هم میکنه، مسلما شما آسیب بیشتری میبینید نسبت به کسی که به یک متخصص، به یک دکتر پوست مراجعه میکنه و این کار رو انجام میده. پس غیر قابل انکار هست که یک متصدی لیزر به هیچ عنوان به اندازه یک دکتر پوست علم نداره. اصلا هم نمیتونید بگید که این آدم ها چند ماهی رفتن یاد گرفتن. کسی که دکتر پوسته، کسی که متخصصه، 5-6 سال پزشکی عمومی میخونه بعد تخصص میگیره. شما اصلا خودت رو نمیتونی با یک پزشک مقایسه بکنی اگر متصدی لیزر هستی. و شمایی که میری یک جای بینام و نشون این کار رو انجام میدی، یا خانم فلانی آرایشگاه داره و یک دستگاه لیزر هم رفته خریده، یک تیکه از زمینش رو فروخته و دستگاه لیزر خریده، شما 100% آسیب میبینی. پس شما از این قاعده مستثنایی. ولی سوال اصلی، آیا لیزر برای غدد خطرناکه؟ کسایی که میرن لیزر زیر بغل انجام میدن براشون خطرناک هست یا نه؟ لیزر موهای زائد معمولا به نوعی طراحی میشه که فقط روی فولیکول مو اثر بذاره و به بافت اطراف از جمله غدد آسیب نرسونه. نور لیزر به غدد نفوذ نمیکنه و فقط به لایه سطحی پوست میرسه. طول موج لیزر نوعی هست که فقط تا جایی از پوست میرسه که فولیکول ها قرار دارن. من براتون عکسش رو همینجا میذارم و به عمق پوست شما، جایی که غدد چربی نشسته، نفوذ نمیکنن. جایی که غدد مختلف نشسته نفوذ نمیکنن. لیزر طوری طراحی میشه که فقط تا جایی بره که فولیکول موی شما نشسته، که یک لایه سطحی هستش. به همین دلیله که خطر آسیب به غدد طری، غدد چربی بسیار کمه. ولی اگر لیزر توسط فرد غیر متخصص یا با تنظیمات نادرست انجام بشه، میتونه خطراتی ایجاد بکنه. میتونه باعث سوختگی بشه، میتونه باعث زخم‌های پوستی بشه که این امر میتونه به صورت غیر مستقیم به غدد آسیب بزنه. بنابراین خیلی مهم هستش که چه کسی براتون این کار رو انجام میده. آیا لیزر میتونه باعث سرطان بشه؟ طبق مطالعات و تحقیقاتی که انجام دادن، لیزر موهای زائد به عنوان یک روش امن شناخته میشه و شواهد علمی وجود نداره. من هم پابمد رو زیر و رو کردم و هیچ چیزی پیدا نکردم که لیزر میتونه باعث سرطان بشه. لیزرهایی که برای حذف موهای زائد استفاده میشن به طوری طراحی میشن که فقط
فولیکول های مو رو هدف قرار میدن و این نور به عمق پوست نفوذ نمیکنه. به همین دلیل نمیتونه بافت داخلی رو از بین ببره. لیزر مورد استفاده در این روش از نوعی نور استفاده میکنه که غیر یونیزه کننده است، که برخلاف اشعه های یونیزه کننده مثل اشعه گاما یا اشعه ایکس توانایی تغییر در ساختار DNA سلول ها و ایجاد سرطان رو نداره. حالا ببینیم که عوارض جانبی که لیزر میتونه برای شما ایجاد بکنه چه چیزی هست. گفتم لیزر میتونه با توجه به نوع پوست شما و واکنش بدن شما، با توجه به اینکه چه دستگاهی استفاده میشه و چه کسی این دستگاه رو استفاده میکنه. ببینید من حتی اینجا راجع به دستگاه هم صحبت نمی کنم چون من دکتر پوست نیستم. من خودم لیزر انجام دادم، با توجه به نوع پوستم، با توجه به مشاوره که دکتر پوست بهم داده دستگاه رو انتخاب کردیم. پس من بهتون نمیگم از فلان دستگاه استفاده بکنید چون این کار متخصص هست. جاهایی که کار لیزر انجام میدن افرادی که متخصص نیستن بهشون مراجعه نکنید. نه تنها تو ایران، خارج از ایران هم خیلی این کار باب شده و من کسایی رو میشناسم از نزدیکان من هستن که بهشون مراجعه کردن و صدمات غیر قابل جبرانی دیدن. حالا عوارض جانبی چی میتونه باشه؟ تغییر رنگدانه های پوست. در بعضی از افراد بعد از استفاده از لیزر تغییرات موقتی در رنگ پوستشون ایجاد میشه که این تغییرات میتونه به صورت تیرگی یا روشنی پوست در ناحیه تحت درمان ایجاد بشه و معمولا هم به مرور زمان بهبود پیدا میکنه. افرادی که پوست تیره تری دارن بیشتر در معرض این تغییرات قرار میگیرن چون که رنگدانه‌ای که در پوستشون هست بالاه و این نور لیزر رو جذب میکنن متاسفانه. مورد دوم تشکیل پوسته یا زخم سطحی هست. در بعضی از موارد که خیلی هم نادر هست ممکنه در ناحیه تحت درمان پوسته سازی یا زخم‌های سطحی ایجاد بشه که این واکنش‌ها زمانی رخ میدن که پوست به شدت به لیزر واکنش نشون بده. مورد سوم ناراحتی‌های خفیف حین درمان. برخی از افراد هستن که گاهی اوقات احساس میکنن که یک فشارهای کوچیک یا نیشگون مانند روی سطح پوستشون احساس میکنن که این همه از عوارض جانبی لیزر در نظر گرفته میشه و بعد از مدتی از بین میره. و آخریش عوارض نادر آلرژیک هست که بعضی از افراد به صورت خیلی وحشتناکی واکنش‌های آلرژیک نشون میدن به لیزر یا به این ژل هایی که روی پوست استفاده میشه که اون هم به مرور زمان از بین میره. حالا بیایم راجع به کارهایی بشنویم که باید قبل و بعد لیزر انجام بدیم. مراقبت‌های قبل از لیزر خیلی اهمیت دارن. اول از همه اپیلاسیون نکنید، از موم استفاده نکنید. 4 تا 6 هفته قبل از لیزر نباید وکس بکنن، نباید از موم استفاده بکنن. 1 روز قبل از جلسه لیزر موهای ناحیه مورد نظر باید با تیغ اصلاح بشه و این کار باعث میشه که لیزر به ریشه مو برسه و پوست سطحی شما رو آسیب نزنه. در معرض آفتاب قرار نگیرید. حداقل 2 هفته قبل از لیزر برنزه نکنید، زیر آفتاب نرید و مواظب پوستتون باشید و باعث میشه که پوستتون حساس نشه در زمان لیزر. از کرم های برنزه کننده هم به هیچ عنوان در زمان لیزر استفاده نکنید. اگر هدفتون این هستش که لیزر بکنید از کرم های برنزه کننده استفاده نکنید. برخی از داروها هم برای مثل آنتی بیوتیک نباید 1 هفته قبل از لیزر استفاده بشه. حالا مراقبت‌های بعد از لیزر چیه؟ در آفتاب مستقیم قرار نگیرید. حداقل 2 هفته بعد از لیزر نباید در معرض نور مستقیم خورشید قرار بگیرید و حتما روی ناحیه لیزر شده اگر برای مثال پاهاتون هست یا دستتون هست، جایی که لباس روش خیلی قرار نمیگیره و پوشیده نمیشه، از کرم‌های ضد آفتاب SPF دار استفاده بکنید. اگرم که حساسیت گرفتید بعد از لیزر، از کرم‌های استفاده بکنید که حساسیت رو کم میکنه، مثل برخی از ژل‌های آلوورا که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. تا 48 ساعت بعد از لیزر از حموم آب گرم و سونا و فعالیت‌های سنگین حتما خودداری بکنید و اپیلاسیون هم نکنید. بعد از اینکه لیزر کردید، اگر که جلسات اول لیزرتون هست، برای اینکه اون مو در میاد بهتره که اپیلاسیون نکنید، برای اینکه شما اون چرخه آناژن رو به تعویق میندازید وقتی که اپیلاسیون میکنید یا حتی وکس میکنید، چون مو رو از ریشه در میارید و به نسبت زمان بیشتری طول میکشه تا دوباره مو رشد بکنه و شما این چرخه طبیعی رو متاسفانه از بین میبرید. در کل آیا لیزر برای ما خطرناکه؟ با علمی که الان داریم، با مقالاتی که الان منتشر شده و با تحقیقاتی که الان
بیرون دادن و تمام چیزهایی که من بررسی کردم نه، لیزر برای شما خطرناک نیست. حتی اگر ناحیه زیر بغلتون رو هم لیزر میکنید که پر از غدد لنفاوی هست، چون نور لیزر فقط تا حد فولیکول مو میره و فولیکول های مو در سطحی ترین حالت پوست شما قرار داره، به عمق پوست شما نفوذ نمیکنه. پس لیزر برای شما خطرناک نیست، ولی تنها پیش دکتر متخصص پوست لیزر انجام بدید. پیش خانوم همسایه پایینی یا دوست فلانی یا فلان آرایشگر یا فلان کسی که فیشیال انجام میده، پاکسازی پوست انجام میده، این کار رو انجام ندید. با تمام احترامی که براتون قائل هستم، کسی که متصدی لیزر هست و دکتر پوست نیست تخصص نداره و اگر 1 درجه رو بالا پایین بکنه میتونه زندگیتون رو به خطر بندازه. پس به دکتر پوست مراجعه بکنید و بله، تا امروز این رو میدونیم که لیزر برای ما خطرناک نیست. این ویدیو رو هم حتما ببینید برای اینکه اگر ندیدید باهاتون در مورد خطری که دستگاه‌های خشک کننده ناخن یا دستگاه‌های UV دارن باهاتون صحبت کردم. یادتون نره که ببینیدش و خیلی جدی بگیریدش.